سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ من میار هستم و توی این قسمت از بازی تاک میخوایم با هم بازی از داسک فالز رو بررسی کنیم. یه بازی داستان محور و تعاملی که با انتخابایی که میکنید سرنوشت کاراکترایی توی بازی رو رقم میزنید. این بازی توسط استودیوی انگلیسی اینتریر نایت ساخته شده و ایکس باکس هم وظیفه انتشارش رو بر عهده داشته. بریم ببینیم این بازی چه چیزی برای گفتن داره. داستان بازی در سال 1998 و در آریزونا اتفاق میفته. داستان روایتگر دو خانواده است که به واسطه یه سرقت ناموفق با هم برخورد میکنن و مدتی رو با هم سپری میکنن. از ویژگی‌های جالب بخش داستانی اینه که در ابتدا ممکنه شما از یه شخصیت به شدت بدتون بیاد یا برعکس از شخصیتی خوشتون بیاد. اما بازی شما رو به گذشته هر شخص میبره و با نشون دادن اتفاقایی که براشون افتاده انگیزشون رو از انجام کاراشون بهتون نشون میده. از نکات قابل توجه بازی اینه که شما با انتخابای متعددی روبرو میشید که بیشتر این انتخابا روی زندگی هر یک از کاراکترها تأثیر میذاره و میتونه روند داستان و حتی سرنوشتشون رو تغییر بده. اما یکی از ویژگی‌های منفی اینه که تو بعضی شرایط این انتخابا محدودیت دارن و شاید اون کاری که تو فکر شما هست توی گزینه‌ها نباشه. بعضی وقتا هم میبینید که انتخاب یک گزینه یه سری حرفا یا اتفاقای اضافه به همراه دارن که انتظارشون رو نداشتید. گرافیک بازی به صورت آرت ورک و طراحیه که عکس به عکس براتون به نمایش در میاد. اگه نظر منو بخواید، گرافیک بازی نه تنها بد نیست، بلکه یه چیز جالب و متنوع نسبت به بازی‌های عرضه شده اخیره. ایرادی که میتونم به بخش گرافیک بگیرم اینه که بعضی وقتا گرافیک یه حالت شطرنجی طور و کم کیفیت پیدا میکنه که البته زیاد همچین موردی رو تو طول بازی مشاهده نمیکنید. در حد 2-3 بار اتفاق میفته. صداگذاری‌ها، کیفیت صدای افراد و احساسات موجود در دیالوگا به بهترین شکل ممکن انجام شدن و ایراد خاصی ندارن. و اما گیم پلی بازی، خب در نگاه اول شاید به این فکر کنید که با یه بازی داستان محور طرفید که توش به جز یه سری انتخاب هیچ کار دیگه ای ندارید، اما اینطور نیست. علاوه بر انتخابای تاثیرگذار، یه سری کویک تایم ایونت ها، یعنی همون گزینه‌ای که روی صفحه بهتون نمایش داده میشن و باید توی مدت زمان نسبتا کمی به درستی بهشون عمل کنید، توی بازی هست که خیلی از مواقع هم باهاشون مواجه میشید. این ویژگی باعث شده تا بازی از حالت فقط داستان محور بودن در بیاد و شما بیشتر تو بازی مشارکت داشته باشید. بعضی اوقات هم نیاز دارید تا محیط رو بررسی کنید و چیزی که میخواید رو پیدا کنید. بازی جمعاً دارای 6 اپیزوده که در 2 بخش 3 قسمتی روایت میشه. همچنین قابلیت بازی کردن با دوستان به صورت لوکال یا آنلاین هم فراهمه و تا 8 نفر میتونید به بازی بپردازید و طبق رأی اکثریت انتخابا رو انجام بدید. در آخر هر اپیزودم خلاصه ای از انتخابا و فرایندتون بهتون نمایش داده میشه و میتونید ببینید که چطور عمل کردید. بررسی جزئیات بازی اینجا تموم میشه، اما یه چیز دیگه هم هست که میخوام بهتون بگم. بازی یه اپ مخصوص موبایل هم داره. حالا به چه کاری میاد؟ اگه با موس یا کنترلر خودتون راحت نیستید، میتونید این برنامه رو از استور موبایلتون دانلود کنید و اون رو به بازی متصل کنید و از اون به بعد برای انتخابای داخل بازی میتونید از صفحه گوشی به جای کنترلر یا موس استفاده کنید. بریم سراغ جنبندی و امتیازات. بازی داستان جالبی داره و نوع روایت کردنش هم خوبه. مهمترین ویژگی بخش داستانی انتخابایی هستند که تأثیر بسزایی هم در سرنوشت کاراکترها و هم در روند داستان دارن. اما همین انتخابا هم بعضی اوقات با محدودیت‌های مواجهن. من به بخش داستانی نمره 8 رو میدم. بازی گرافیک هنری زیبایی داره، اما بعضی جا کیفیت طراحی پایین میان و تصویر حالت شطرنجی پیدا میکنه. به بخش گرافیک نمره 7 رو میدم. صداگذاری‌ها، صدای وقایع، حالات و احساسات موجود در دیالوگا و در کل بخش صدای بازی عالی کار شده و میتونه امتیاز کامل رو بگیره. به لطف کویک تایم ایونت هایی که توی بازی قرار داده شده، بازی از حالت داستان محور بودن در اومده و بازیکن رو بیشتر تو اتفاقات بازی مشارکت میده. من به بخش گیم پلی نمره 8 رو میدم. نمره نهایی بازی هم 8. مدت زمان لازم برای تموم کردن هر اپیزود
چیزی بین 40 دقیقه تا 1 ساعته و اگه بخواید بازی رو تموم کنید به زمانی حدود 6 تا 7 ساعت نیاز دارید. اما همونطور که گفتم با هر انتخابی که میکنید روند داستان و حتی پایان کاراکترها تغییر میکنه. از همین رو اگه بخواید تمام انتخابای ممکن بازی رو انجام بدید و عواقب هر کدوم رو ببینید چیزی حدود 20 ساعت باید زمان صرف کنید. اما نگران نباشید، بازی قرار نیست که شما رو مجبور کنه برای هر بار تغییر در انتخاب از اول شروع کنید. شما علاوه بر این که میتونید هر اپیزود رو به صورت سوا شروع کنید، حتی داخل هر اپیزود هم میتونید از جایی که مد نظرتون هست به ادامه بازی بپردازید. قیمت بازی $30 و با توجه به زمان کلی بازی برای پی بردن به تمام پایان‌ها ارزش قیمتش رو داره. از طرفی هم بازی از روز اول عرضه داخل سرویس گیم پس قرار گرفته و اگه این اشتراک رو دارید بهتون پیشنهاد میکنم که بازی رو تجربه کنید، مخصوصا اگه به بازی‌های داستان محور علاقه‌مند هستید. بازی روی کنسول ایکس باکس سری S اجرا شده و نقد و بررسی‌های موجود توی این ویدیو هم مربوط به این نسخه از بازیه. به پایان این قسمت از بازی تاک رسیدیم. ممنون از همگی که تا این لحظه همراه من بودید و ویدیو رو تماشا کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگرم بازی رو تجربه کردید، نظرتون رو دربارش با همون به اشتراک بذارید. بازی تاک رو دنبال کنید و منتظر ویدیوهای بعدی باشید.